بسم الله الرحمن الرحیم. درس ما در پروگرام اکسل مینو انزرت و ادامه شیپ است. انزرت یعنی درش کو میگیم یک شیپ، یکی از شیپ ها را انتخاب میکنیم مثلا به شیپ. شیپ را درش کردیم، بعد از آنی جد دارم به نام Drawing Tools Format. انزرت شیپس به ایمان ما از امی طریق میتونیم یکی از شیپ های مختلف را انتخاب میکنیم و درش میکنیم و بعد از اینجا داریم Change Shape. همین شیپ را ما کلک میکنم، شکلش را میگم تغییر بده. کلک کرده و بعد از میگم با شکلش بگیم مستقیم هم خودش بالا خودش تغییرات وارد میشه. Convert to Free Form. Convert to Free Form بخاطر Edit Point است که ما در قسمت های مختلف از این تغییرات وارد میکنیم. مثلا Convert to Free Form انتخاب میکنم، قبل از اون نمیده انتخاب میکنم Right Click Edit Text این باشه به نام بشر. Convert to Free Form این انتخاب میکنم. وقتی که انتخاب کنیم منظوری است که ما باز در خودش تغییرات وارد کنیم. چی برای ما فعال شد؟ Edit Point. Edit Point سه کلیک میکنیم، میتونم که در Edit کنم خودش هم به این شکل اشکال مختلف به این شکل تغییرات هایی که ما میتونیم از Convert Form استفاده کنیم یا این همچنان میتونیم که از اینجا ستش کنیم. اگر ما بخواییم که در یک قسمت از شیپ تکست باکس کار میشه، تکست باکس خودش به این معنی که ما اگر یک متن داریم مثل که در بعض چپترها و در بعض سلایش ها هست رابطه به یک چیز نشته شده، طور مثال رابطه به مشهد. امی میخواییم بگوییم به چهار بخش تقسیم شده. امی چهار بخش هم ما میتونیم توسط انزرت و بعد از این خود در شیپ می در فرمتش اینجا داریم ما تکست باکس. تکست باکس را کلک میکنیم، میتونیم در یک قسمتش یعنی منظوری است که از متن اینجا جدا میسازه. دارم بگویم چهار بخش چیزایی که اصولا مطرح میکنیم. تکست باکس تو وظیفه خاص را نداره که ما یکی از وظیفه خاصش در پروگرام ورد بود که مجموع خوانده بدیم و اینجا میتونیم در جای مختلف از متن خود استفاده کنیم. بعدا بالای شیپ کلک میکنیم در فرمت میگیم اینجا داریم شیپ استایل. میگم شیپ استایل مثلا دیزاین های مختلف هست، کلیکش میکنیم به این شکل تطبیق شد. دیگه اگر انتخاب کنیم دیزاین های متفاوت هست انتخابش میکنیم استایل های خاص. شیپ فل میگم رنگ داخلیش بینی رنگ باشه، رنگ های متفاوت دیگر. نو فل در داخلش امتی میشه. مور فل کالر رنگ های بیشتر. پکچر میخوایم در داخلش یک پکچر انتخاب کنیم از اونهای پکچر و انتر را انزرت میکنیم در داخلش پیچر درج میشه. فل گریدنت این شکل لایتش هسته و ایجا درکش هستاریش هسته. این نیست که چند رنگ مکس شده است، که بس اساس یک رنگ های مختلف ما میتونیم انتخابش کنیم. وسطش رنگ یعنی ضعیفتر است و چهار اطرافش به رنگ روشن یعنی سفید است. و در فیلم این شکل های مختلف شما میتونید انتخاب کنید، یعنی هم به شکل درکش. تکسچر، تکسچر های مختلف دارم. میگم این تکسچر در داخلش درد شد. بیکنش یکی از شکل هاست که ما میتونید استفاده کنید و اگر بخواین هر یکی زیر انتخاب کنید بخواین نباشه نو. بعد از این شیپ اوتلاین، اوتلاینش میگم باشه برنگ سرخ. اینال اگر ما برش بگوییم نیو اوتلاین، لاین برای ما مرکنیم در چهار اطرافش یک لاین قرار میگیریم. و شیپ اوتلاین، مور اوتلاین کالرز رنگ های بیشتر، وید خود سایز لاینش هم میتونیم از انتخاب کنیم و همچنان دیزاین لاینش هم میتونیم از داش استفاده کنیم. شیپ رو انتخاب میکنیم بعد از این فرمت این شکل باشه و همچنان دیزاینش هم به این شکل دیزاین لاینش هم میتونی نزیجه تغییر بدیم. بعد از این یکی از این تیرها رو رسم میکنیم و در اینجا ما میگیم چی بر ما فعال شد. هر روز تیره میگیم شکلای تیر هستن خواب میکنین اینجا بالای تیر تغییرات وارد میشه.
فعلا خودت امو روی را که رسم کردیم به این شکل است، دو طرفه نیست. یعنی ما میخوایم در دیزاینش تغییرات وارد کنم، اینجا میایم در آوتلاین اروز، ما اینجا تیرهای مختلف داریم، اینجا انتخاب میکنیم گوجه تطبیق میشن، کلیکش کنیم به میشکل اینجا سر شد. بعدا فارمت افکت های مختلف است، ما بالا شیپ میتونیم تطبیق کنیم، سایه های مختلف است که ما در آشنایی داریم و خواندیم، سایه به طرف بالا به طرف چپ کارنر به طرف راست کارنر، این سایه که به طرف داخلی است این اینر است و این هم اوتر، اوتر بیرونی اینر داخلی و رفلیکیشن. اول لاود لاین زیر ما میگیرم، به این شکل دیزاین های مختلف است که شما قبلا در پکچر هم خوانده بودیم، گلو در چهار اطرافش به این رنگ ها قرار بگیره، سافت ایج داریم به این شکل، یعنی اجست ساختنش به صفحه است، به شیت است، بیف است، فریم ایجاد میکنه از چهار اطرافش و 3D روتیشن است، ما میتونیم به اساس 3D را بچرخونیم. و بعد از اینجا داریم کویک استایل، استایل های مختلف، ما بالای زیمه هم رایت کلیک ایدت تکس ماشاءالله، دوباره بالاش کلیک میکنیم در فرمت و بعد از این کویک استایل انتخاب میکنم، این استایل بالاش تطبیق میشه، متن که در داخلش، تکس که در داخلش قرار میده، به این شکل تکس باشه، به این شکل، به این شکل، شکل های مختلف ما داریم، فعلا سایز نشته خورده است، سایزش ما میتونیم استر قرار بدیم و همچنان ایران ما شما خوانده بودیم به نام ورد. بعد از این تنها میگم برای نشته یک رنگ بده، رنگش مثلا سرخ باشه، این تنها رنگ هست، او دیزاین هایی که همراه بالای نشه ایجاد شده بود، بخواین نوفل برش میگین که ایش دچار اطرافش کالر های مختلف در داخل پیکچر، در داخل تکس میتونین چی رو بیارین؟ پیکچر رو بیارین، البته سایز پیکچر کلانتر باشه انزرتش میکنم، چی قرار گرفته؟ دیگه ما تکس هم متوجه باشیم، پس کنترل زاید بکنم پیکچر از اوجه کلیر شد. همچنان گریدنت مختلف ما داریم، با چند رنگ تکسچر های مختلف داریم، از تکسچر میتونیم استفاده کنیم. و اینجا داریم اوتلاین، تکس اوتلاین میگم لاین چهار اطرافش به کدام شکل باشه، لاین چهار اطرافش میگم به رنگ سرخ هم سکر کنیم، داخلش امتی سه یعنی رنگ سفید به خود داره، نو اوتلاینش رنگ نمی باشد در چهار، یعنی در لاینش رنگ های بیشتر و سایز اما لاین چهار اطرافش میتونیم بیشتر و اینجا هم دیزاین از لاین در چهار اطرافش قرار داریم. و بعد از اینجا داریم تکست افکت، افکت های مختلف، تکست هم میگیم به این شکل این افکت بتن شادو سایا یعنی اینر و اینجا هم اوترش هستیم، رفلیکیشن های مختلف ما داریم، ما در داخلش یه ببینیم به اون شکل ظاهر میشه، گلوه های مختلف ما داریم، چهار اطرافش یک رنگ به خود گرفت، بیفر فریم احساس از خود تکس 3D ریوتر خود تکس براتون میتونه بچرخانه. و ایجا ما داریم شکل مختلف، به این شکل باشه، به این شکل باشه، در اموجه کلیکش میکنیم و این شکل تبدیل میشه ماشا در داخلش اجیس میشه. این از یادتر ایده باشین در بعض لوگو ها و چیزا زیادتر استفاده میشه، یک چیز مختصر ایش دارم و میتونیم از این شکل ها استفاده خراب میتونیم. و بعد از او این موضوعات اسم شما دسترسی بیشتر برنگ تو قبلا در پکچر هم خونده بودیم. بعد از این زر میگیم درچ که یک سمارت آرت، سمارت آرت هم ما دسترسی بیشتر داریم، در پروگرام ورد خونده بودیم، آرت هایست که گفتیم ما میتونیم یک بخش توسط آن تجزیه کنیم و اشکال مختلف هستن، به اشکال مختلف و این مانا اگر من یه اشکال انتخاب کنم مینه در وسط قرار میتونیم، برانچایش در چهار اطرافش به شکل دایروی قرار میتونیم، کابل بانک هست اینی برانچایش که ما شما یار قبلا هم خوانده بودیم، او به این شکل چه خوانده بودیم، وقتی که اوکی کنیم هیجه بر ما ظاهر میشه، میتونم ما مطرح کنیم چیز را که در اوجه برتا مثال داده بودیم، یک کابینه است، یک موضوعی در سیست که ترزیه میشه، ما میتونیم بگیم در ابتدا کدام درس را میخوانیم، در تکس نشته میکنیم، در ابتدا introduction to
کامپیوتر هستیم. دوم چیز سعی میبخش، سیم، چهارم، پنجم با میاساس با ترتیب ما میتونیم یک چارتشن ایجاد کنیم که ما در اینجا داریم سمارت آرت تولز در دیزاینش میاییم. اینجا داریم اد شیپ، ما لکچرهای بیشتر را در اینجا داریم به پروگرام آورد. گفتیم تاور مثال رابطه، اوجا رابطه با بانک براتان مثال داده بودم. دی افغانستان بانک هستن، این برانچ هایش هست. اگر بخواهی نباشه این رایت کلیک دلیتش میکنه، کیبورد دلیت. کسایی که زیر دستش هستن کابل بانک هستن، این تیک چارت هستن، عزیزی بانک هست و میوان بانک. این حالا پس اگر ما بیم بخواییم که در ردیف از یا یک بانک دیگه هم آمده اد شیپ میگم یک شیپ درش کنه اد شیپ افتر افتر با این مناجه کلیک کردیم، بعد از اون کلیکش میکنیم یک شیپ بعد از اون در شد میشه که یک بانک جدید دیگه آمده باشه که این نمایندگی ازی میکنه کلش زیر دیسکی هستن دی افغانستان بانک. اگر ما بیایم بگوییم اد شیپ بیفور بیفور یک سلکشن را قبل از اون اباف بالایش بیلو در قسمت پانش و یام اسنتات، اگر ما بگوییم بیلو بیلو و ایمانو که اینی برانچ کابل بانک هست در کجا هست؟ شهر نو هست یا مزار هست یا ایرات هست. اگر ما باز بیاییم در اینجا دمینش کلک میکنیم انزل بیلو در پانش میگم درش که یکی دیگه هم این برانچ دیگه ایش هست مزار، هر کدامش تجزیه شده در یک بخش. اگر بگوییم که در مزار برانچ های کوچک دیگه در مندقه های مختلف هست، باز مزار رو کلک کنین اسستاند هم استفاده میکنین یا استانسه کنین یا نیزی رزس مزار در از مندقه زود در مندقه های خاص هست. یک مندقه هست آور مثال به نام بگرام یا به نام روزه سن روزی شریف هست، چهار اطراف از او یک برانچ کوچک از برانچ که خودش شاخصه خود از او یک شاخه کوچک دیگر در روش کنترل میکنن. این تو چیزها رو ما میتونیم در چه مطرح کنیم. بعد از این بخوای نباشه فقط کلیکش کنین از کیبورد بالایش دلیت فشار میدین. بعد از اینجا داریم مد بولت، اگر ما نشتای زیادتر قرار بگیرم و شما بولت نمره میخوانده بودیم به اساس جزیات مطرح میشن. رایت تو لفت چیزی که از طرف سک شکل ازید از طرف چپ براست تبدیل کرد و پس اگر بگیم رایت تو لفت فیلنج هم ایوان بانک هستی پس چک کنم کابل بانک میریزه سر شد اما شکلش هم لفت رایت میسودم. لیاوت شکل هم میگم میگم باشه به شکل بوت هنگنگ، بوت هنگنگ به ایمانا مین کلک میکنیم دی افغانستان بانک بوت هنگنگ میگیم باشه، یعنی چیزی که زیر دست دی افغانستان بانک هست به دو طرف نشان میده لفت رایت. لیاوت خود شکل ما نامیده لفت هنگینگ مین به طرف در سنتر است، مطاویاتش به طرف لفت است و اگر بگویم رایت هنگینگ به طرف راست مطاویاتش و یا به شکل سندردش قرار میده و اگر ما ایره کلک کنم بعد از اون میخواییم که اینه مثلا چه رقم فکر کنین دی افغانستان بانک شریک شده کت عزیز بانک یا کت کابل بانک حالی چون ازی از ردیف ازی برایه یا هم یک کنترولر قرار میگیره بالاش کلک میکنین و اولا با یک شیپ دیگه یک شیپ اد افتر یونایتد بان اینه ما شطور در ردیف از این قرار بدیم. اینجا ما داریم به نام پراموت سلکشن کلیکش میکنیم در ردیف از این قرار بدیم، یعنی ایر دو کنترولر عمومی سه و اینجا را برانچ هایست که زیر دستشون کلک میکنیم و اگر ما پس بیاییم بالای چیز دیموت اگر کلک کنیم چی قرارش میتن دیموت پس زیر دستی آنه پیره ما شما جز زیانه میسازه در اوتلاین پروگرام ورد خونده بودیم دیموت هم پراموت هم دیموت و اگر ما اینجا بیاییم تکسپن انتخاب کنم همین تکسپن ها را از اینجا میتری کرده میتنیم کابل بانک یونایتد بانک کلکش کن هر تغییرات را که ما در یونایتد بانک بیاریم کویج هستم بگونی را چنج کن به نام اینه چیز یه چی شد یعنی چی ایجا ایدتش کنیم چی از طریق تکسپنش ایدتش کنیم یونایتد بانک. بعد از این لی آوت
لیاوت باز هم بالای شکلش میگم، البته خود شکل دیزاین دادن میشه. میگم امی شکل که ما فعلا قرار دارم میخوایم که رو به شکل قرار بتم که فعلا من در تاپ است، میخوایم به طرف راست برم و طبیعت جزئیاتش به طرف چپش بیارم. این اینجا مادانی رو میمش کنم به شکل باشم دیوان سانبان تجزیهش به طرف راست است یا به شکل باشم. اینی فقط شکلای مختلف است. اگر بگویم مور لی آوت، اینجا باز شکلای مختلف دیگه داریم که استفاده قرار مثل یعنی من دیوان سانبان در وسط و برانچایش دچار قصه یک زیرز شد و چور اطرافش قرار میگیم. بعد از این چنج کالر میگم کالرش چنج که به این شکل باشه امتی باشه تنها لاین داشته باشه. شکلای مختلف هست میتونیم استفاده قرار بدیم یا به این شکل باشه. بعد از این سمارت آرت استایل، استایل های مختلف مثل 3D بالایش کلک میکنیم میگم باشه به این شکل استخدامم به این شکل. یعنی یک دیزاین هم بخود داره. قبل از این که بود تنها رنگش رو تبدیل میکرد و یک از دیزاینش رو میتونه تبدیل کنه بشر خانش به این شکل باشه. از نگاه گراف و دیزاین های مختلف هست میتونه استفاده کنه میگم باشه به این میشه. بعد از این داریم رست گرافیکس، بالاش کلک میکنیم پس به شکلشی اومد هر نوع تغییرات کارت بده باشی با شکل سندردش قرار کنه. بعد از فرمت و اینجا داریم ادیت اند 2D. در اولا در دیزاین میاییم فعلا اینجا غیر فعال است. اولا از دیزاین ایده از سمارت استایل استفاده کنید. ادیت به این که باز اگر تو میخوای تغییرات یعنی فعلا یک دیزاین داره میخوای که ادیتش کنی تغییراتش وارد کنی هم بالاش کلک کن همین کلک شارکت از اموجه میگیره و هم در فرمت میخواییم ایدت نشش تغییر بکنیم بگو ایدتش کن ایدتش میکنی به ایره چنج کن بگو باشه همین بنامه دی افغانستان و رو تر برش میتونیم بگویم میلی بانگ باشه میلی بانگ خوب دقیق. پس که بیاییم بخواییم به شکل قبلیش باید در فرمت فعلا کلک است یعنی ایدتش کردی تغییرات وارد کردی. پس که یک کلک کنم یعنی ایدت شد پس استایل خود یعنی گرفت به خاطر ایدت است شارکت شما است که بالاش کلک کنید کمی کلک کنید باز یک دونه پس میتونید ستش کنید و یک است به شکل استاندارد میتونن برتون قرار بدن. بعد از اون داریم چنج شیپ میگم شیپ از اینجا چنج کن اینجا کلک میکنیم میگم شیپش باشه به این شکل کلکش کنیم شیپش تغییر این شیپش میگم باشه به این شکل. شیپ های مختلف هست و این چی میکنن لارجر کلک کرده بریم سایزش کلانتر و سمالر فقط بالای سایزش میتونیم تغییرات وارد کنیم. شیپ استایل یکی از شیپ انتخاب میکنم میگم استایل از این شیپ تنها این شیپ استایل به این مانا یک شیپ تغییرات وارد کنیم بیشتر در زن خونده بودیم عمومی بالای خود چارت یا گرافتان بود و حالا تنها بالای یک شیپ هست میگم همی شیپ که انتخاب کنیم به این شکل باشه شیپ هم یکی زیر میگم. بعد از او شیپ فل بالای یک شیپ میدانیم فل کنیم یک رنگ یک پکچره میشه میلی بانک هم لوگویش بیارم بگوینی لوگوی از در کدامش هم لوگویش هم میتونم بگوین در خود شیپش گردنت هست بیشتر ما شما خواندیم دیزاین های مختلف و تکسچر های مختلف هم میتونین قرار بدین. اوتلاین خود شیپ هم میگم یک اوتلاین بطی بیشه در شور اطرافش یک لاین بیشتر رنگ ها اگر بخوایی نباشه میگم نو اوتلاین و اگر فل هم بخوایی نباشه در داخلش نو فل. برای سایز لاینش انتخاب میکنیم و این هم دیزاین لاین. بعد از این افکت های مختلف برای یک این دیدم انتخاب میکنم برای یک شیپ دیزاین برای یک شیپ سایه رفلکیشن برای یک شیپ یک سایش به طرف پایان نشان میدم به این شکل. باشه این گلوس به این شکل رنگ ها را میتونه چهار اطرافش بیاره سافت ایش هستن یعنی بلت نمودن به شیت نشان میتونه یا فریم و یا 3D روتت یا میتونه به چرخونش کلکش کنید اینجا تیره براتون چرخونید و بعدا
در قسمت فرمت میایین. بعد از این دیزاین نشش تغییر میتین، رنگ نشش را میتونین تغییر بتین، دیزاین نشش را میباشه به شکل. نشته که در داخلش هست تنها رنگش میگن به رنگ سرخ شوند، تنها لاینشن شوند. و همون چیزی که پیشتر خواندیم، تکس داخلیش هم میتونین شادو رفلکیشن گلوی ها رو بالایش استفاده قرار بدین. مثلا رفلکیشن میگن باشه خود تکس در داخلش برون شکل. و همچنان یه رنج هست که شما سلکشن و الائنمنت و روتیت هست که دهی در پیکچر ها دسترسی دارن. این بود وظیفه موضوعات مهم و مهم از این مورد در پروگرام ورد خوانده بودیم که به خاطر تجزیه هر بخش که باشه، چی بانک هست مثلا میخواییم که برانچ ها با مطالعات مینش تجزیه کنیم، چی یک درس هست، چی در یک دفتر نفر کلان رئیس دفتر، او رئیس دفتر چقدر نفر زیر دست خود داره، هر نفر از او چقدر نفر دیگر را کنترل میکنه، این کلش توسط انزر و سمارت آر تجزیه میشه. بعد از این میایم بالای موضوعات اساسی که هست چارت. خود چارت وظیفیش، ما چارت های مختلف داریم. اولا تشریح چارت ای است که توسط آن میتونیم یک چارت را ایجاد کنیم که باز هم موضوعات ریپورت مطرح میشه در گراف چارت. موضوعش از یک جدول کوچک است. جدول کوچک به این معنی که ما توسط یک جدول کوچک توسط چارت میتونیم واضح بسازیم ریپورتش. اگر او جدول کوچک مثلا 6 نفری باشه، ما او رو نمیتونیم متن ریپورت از او رو واضح بسازیم. او رو واضح ساختن از او رقم ریپورت توسط چارت است. و اما چیزی که مین نتیجه میتا موضوع نتیجه میگیریم صرف از امون اینه که در یک جدول چیزهای بیمفهوم بیمفهوم به این معنی ایمیل آدرس است و فون نمبر است، او رو چارت وظیفه نداره. وظیفه مثلا موضوعات ماشایتون میتونه ترجیح کنه به اساس گراف نشان بده براتون، و موضوعاتی که مفهوم داشته باشه به اساس ترجیح استفاده میشه. و در ضمن اگر جدولایی که بسیار وسیع می باشه، باز ترجیح از اون رقم جدولا توسط چارت نیست، اون جدولا باید از خودش تازه شه. و مثلا واضح ساختن جدولایی که به این شکل وسیع قرار میگیره، باز ترجیحش باید از در خودش ایت قرار بگیره. این خطابی جواب واضح میشه. اما جدولی که کوچک است، ما نمیتونیم یک جدول خودش 5 کلم داره، مورد توسط 15 کلم چی کنم؟ ترجیح کنم. از او خاطر باز به اوتر یک جدول ما از چارت استفاده میکنیم به خاطر واضح ساختن و تجزیه کردن خود چارت ما. البته سایز چارت ما کوچکتر از این باشه. حالا ما این معاملا میبینیم که یعنی چه رقم. ما یک جدول کوچک ایجاد میکنم که یک مثال شده پوزیشن سالری آور تایم توتال. حالا ما میخواییم که این جدول توسط چی واضح بسازیم؟ توسط چارت چی را واضح بسازیم؟ میخواییم به اساس از ایست که ما از ایبولایت تور مثال همیل یک ریپورت روان میکنم. اگر ما میرم مستقیم ریپورت روان کنیم میشیم معین سانوس، توجه است اینی غیر رسمی فرمولا بخواد گرفتن. میخواییم همیل یک ریپورت منظم خود از این قرار بتن سلکت میکنین و در چارت مراجعه میکنین. چارت های مختلف است و فعلا ما بر از چی میگیرم؟ کالم چارت، چون از این موضوعات ماشای است که تا و بالا قرار داره. باز او صورت این خودش برای معین ساخته. بنابراین ما چند چارت براتون مطرح میکنم تا که واضح شوه. اگر ما بار ایج انتخاب کنم، بار بر کالم هایی است که کالم هایش عنوان هایی است که عنوان هایش باید به شکل ورتیکال قرار گرفته باشه و مطبیاتش مثل که بیشتر در افغانستان بانک مطبیاتش به طرف راستش قرار گرفته بود. بازو گراف باز میخواییست که خود شکلش هم براتون نشان داده. حال فعلا مطبیات که اینجا قرار داره اوریزنتال است، باز برای اوریزنتال کالم انتخاب میکنیم، برای ورتیکال
بار انتخاب میکنیم. چهار تا از اون هم برعکس میزنه، یعنی به این شکل خودم مینه براتون تیبلا را به این شکل میره، خود گرافش به این شکل است، چون دیگه تایتل های هورایزونتال است. او این اونایی که به این شکل است گرافش باز به این شکل نشان میده براتون، او توسط بار ایجاد میشه. این شکل های مختلف است که هر کدامش باید مطابق مطالعات کار خود تدبیر شود. کالم انتخاب میکنم، این شکل های مختلف است، یعنی به شکل دایروی باشه، به شکل چی رقم باشه میگم، به شکل ایش هر کدامش انتخاب کنید سیم است، یک شکلش فرق داره، عمل که انجام میدیم یکی است. این انتخاب میکنم، بعد از مستقیم برای من چی ایجاد شد؟ چهار دش دریجه قرار گرفت. بعد از اینکه قرار گرفت ما یه داریم چارت تولز که در نخست داریم ما دیزاین سعی کنین فعلا پایانترین ماش دریجه قرار داره در لیول 1000 و بلندترین ماش در لیول 6000 قرار داره. حال بر ما میگه اینجا باردر است، احمد آی تی آفیسر است. ای به ایمان را که این موضوع مکمل از احمد است، تا ناز ما نمیفهمیم که چی ماش است، چی طور مثال آورتایم است و چی دوتا. اینجا ما داریم به نام لجند کی. لجند کی وظیفه چی است؟ ما چطور بفهم که یا فکر که دورق پرنت شده یا بی چی هست؟ سرخ و سبز چی هست؟ میگه برنگ آبی چی هست؟ ماشات هست. اینی قسمت در لجند کی میگن. این حال ما که ببینیم اینجا رنگ های آبی از هر کس این ماشات شسته، حال ما ببینیم که این می ماش. این حال باز ما میخوانیم چطور اینجا تیبل نشان بتن، میگه چند هست ماشش؟ 1000 هست. رنگ جیگری یا سرخ آورتایم هست که در وسط از یا قرار داره و رنگ سبز توتال هر فی نفر است. تا هنوز من نفهم مقدار از ایش خبر است، چون از این کنال جمالی اوتا و فارمت ها داریم که باز چی رو بگویم ظاهر شد و چی رو بگویم ظاهر نشد. کال ما موضوعات بیشتر ایجا پیش رفته و باز ما میگیم که تشریحاتش هم در هر یکی زمین زیاد ما این حال مورد مطالعه قرار میگیم. اولا اینجا داریم تایپ، خب در چارت تولز در دیزاینش کلک میکنیم، ایجا میگیم چنج چارت تایپ، کلکش میکنیم، من میگم باشه خود چارت تایپ هم به این شکل باشه، به این شکل یا به این شکل، شکل های مختلف هست. این شکل انتخاب میکنم، اوکی میکنم، تایپش چی شد؟ یعنی تغییر کرد، یعنی ماشات اینی آور تایم های اینی ها توتلا شد. تایپ یعنی همون شکل های مختلف شده. سیو از تمپلیت به این مانا میگم اینمی چارت هم همیشه ضرورت دارم، هر رفت ضرور نیاز به این نباشه که ما به این اینال چیزی که ما بدن ها میخوانیم. ایجا در لیا در فرمت تغییرات میارم، اگر هر رفت ما دو چار تغییرات بریم وقت زایی میشه، کلش یک دفعه عمل انجام میتیم، سیو از تمپلیت همون چار ثبت میشه. هر با بخوای بالای مد تو رو تطبیق کنی، فقط باز ما میتونیم مستقیم هم از همون جایی که ثبت میشه او رو دبل کلیک میکنین، خود همون چارت با همون چیزایی که تو میخوایی ست از در داخل است، مثل که ما یک فایل سیف میکنیم اما این چارت برتان در داخل شیت میتونه سیف کنه. اینجا داریم سویچ ترو اند کالم، این میتونه ایده به چی تبدیل کنه؟ کالم و برو. کالم علایده کاربر داره، رو علایده. فعلا موضوعات خود عنوانای ما به اساس کالم بود، در این صورت باید کالم باشه، یعنی ما میدونیم که اگر ما بخوایم که اشتباه هم کده باشیم چارت رو رو به کالم گرفتیم و کالم به رو، از اینجا میتونیم ضرور نیست رو دلیت که اثر ایجاد کنیم، چنجش میتونیم به رو و کالم کنیم. سلیکت دیتا، سلیکت دیتا به این مانا اینی دیتایی که ما داریم فعلا سه کیجا سلیکت شده، ما میخوایم که بعضی چیزا در داخل از این در شد سه سالاری و اوور تایم توتال ناما و یاسه چی از این رو میخوایی دو باشه چی از این رو نمیخوایی اینجا میتونیم ریمووش کنیم. هر یک شما میتونین سلکت کنین، چی کنین؟ ریموف کنین، تغییرات وارد کنین. او را هم از اینجا میتونین، هم میتونین که در میجا در پوزیشن عمل بالایش انجام بدین، مثلا احمد هم میگم باشه به نام کرزای باشه. کی آمد اینجا؟ کرزای، یعنی در جدول تغییرات بیار اوتومات در چارت افزود میشه. کو جای استانداردش در کجاست؟ اول بالای چارت کلک میکنیم، جای استانداردش که از میجا سپورت میشه سلکت دیتا است، از اینجا میتونید تغییرات وارد کنید. بعد از این کویک لی اوت شکل هایی که استاندارد در اینجا ست است کلکش میکنیم، اینجا ما داریم در نخست لی اوت 1 لی اوت 2 یا چی میکنم. فعلا ما میخواهیم که اینمی چیزی که در اینجا قرار داره اینمی جدول اون موره سه که خودش تزیه کده ماشاره نوانا رو تنها مطابیات چه گرفته، میخوایم کلمی تیبل به شکل منظم در آخر از این قرار بگیره. بازور میتونین از کویک لی اوت استفاده کنید. فعلا تیبل به شکل منظم با ماشاتش نیستن، اینال جبین
هر یکش انتخاب میکنین مطابق از همون میلیون باشه به این شکل. سعی کنین بیشتر ایجم آور تایم ها و یا دریجه ظاهر شد. اگر ما بگویم باشه میگم خود تیبل نشان بده، این شکل های مختلف هست. لیاوت پنج مثلا انتخاب میکنین، خودش دیده برمون نشان ده تیبل، یعنی چی از اون رو میخوایی دریجه نشان بده، این لیاوت های مختلف هست. لجنکی ها با کدام اساس باشه نباشه، فعلا فعلا لجنکی دریجه اید نیستن، اما دریجه بود که در استاندارد قرار داشت. لجنکی که بر ما معاش آورد و توتال در اون طرف به اساس رنگ نشان داده بود، اما در نیمی لیاوت ایت نیستن. اینجا تا نام دیتا تیبل بر تا نشان داده، اینجا شکل های مختلف ما داریم. اینجا که یک باردار هست، اینیم موضوعات کی هست؟ کرزای هست که آیتی آفسر هست و میتونیم نامشون چنج کنیم، میگیم باشه احمد باشه. میگه اینی موضوع در چارت که هست مربوط کی هستن؟ احمد. و چارت یک چیز دیگر ایجا برتان واضح ساخت که در ابتدا امین از امی خود گراف تو زود میتونی بفهمی که پایینترین فروشات بلندترین فروشات و وسط شده دریافت می. اگر اون لیست که بدون گراف باشن بر ما با مشکل مواجهی میشه که ما مجبور هستم که اون لیست چی کنم؟ یک یک دانه بخونم تا که ما اون نفر با نامش ایجا میخوانم دپارتمان شاید ایجا هستم. متوجه هستین؟ ای چی کرد؟ تجزیه کرد براتون. تو یک نفرم در ایجا میخوانی؟ احمد از تو ال پیدا میکنی احمد در دفترمو چی کار میکنه؟ این دپارتمانش در ایجا هست، یعنی با مشکل مواجه میشی. ای چی کرد؟ گراف با کمال براتی در تجزیه کرد، هر نفر با خصوصیاتش از کالم های متفاوت در یک بخش در یک باردر جدا کرد مکمل. ایجا براتون میگه احمد آیتی افسر هستن، اینی میگه بخش های معاشات هستن، اینی بخش های آور تایم هست، اینی هم بخش های توتال هست. هم در تیبل نشانت میده هم در گراف نشانت میده، یعنی بخی واضح تر قرار بگیره. میگه احمد 1000 ماش هست، 100 آور آور تایمش 1100 توتال شده که اینه قدر هست، این هم قرار داره در گراف در ایجا قرار داره. حالا ما میخوایم که ما ماش ما مدیر اداره است ماش حواله کنم، فعلا ماش های کسایی که بلند است. هیچ من کسایی که نما میبینم بلندترین کیسی میجاست سه گراف برای توضیح ساخت ضرور نیست ما برم یک نفر چک کنم ببینیم کالا از کی بلندترین و از کی پایینترین است. در رپورت که در ورق اگر باشه یاد داریم میگم آی تی اسیستنت است به نام غفور است، 6600 توتال شده چون از اینکه از همه کردم به شکل دو، یعنی در تاپ قرار داره. اینی به شکل منظم تانست که موضوعات تیبل ما را در اینجا تجزیه کنه. او تیبل که به شکل غیر منظم است، یعنی به این شکل او را به شکل منظم در اینجا تجزیه کرد و هر بخش به مطالعاتش بر ما جدا ساخت، هر نفر و هر بخش. بعد از این در دیزاین نیم، بعد از کویک استایل چارت استایل داریم. استایل های مختلف است، میگیم استایلش مثلا باشه به این شکل، خود استایل ما چنی میکنیم و بعد از اون انال کار ما تکمیل شده به این مانو که ما فعلا در چارت کار میکنیم تا هنوز آماده پرنت نیستن. بعد از اون این استایل های مختلف ما در اینجا داریم، در اخیر برش میگیم موو چارت و موضوعات بیشتر که ما در چارت لکچر بتیم، یکی لیاوت است، یکی فرمت، بعضی چیزهای دیگه ما در اینجا داریم که دوگام برای ما میتونه واضح بسازن چارت را که فعلا مورد مطالعه اینجا قرار میتیم. باز بعد از ختم لیاوت فرمت کیجا را تکمیل کرده، کل کارش که تکمیل شد میخواییم که حالا پرنتش کنه، باز برای چی میگین؟ موف چارت، یعنی حالا تکمیل شد فعلا به این معنی که لینک داره کرده تیبل خود، حالا چیز را که تغییر بیاره میجه اوتومات درج میشن. حالا میخواییم که ترتیب شد بگن این بالایی که بگیم موف چارت، میگه از نیو شیت در شیت جدید میبریش یا آبجکتن. آبجکتن یعنی مثل از امی که بالای زو اومده کسی که یک اکس ما بیاریم یا با شکل آبجکت میخوایی، میگم نه در شیت جدید یا تایه شد در شیت جدید ببریش. کمی اوکی کنم هیچ یک شیت دیگه با نام چارت زایر شد به ایمان هست که نال اینی ریدی تو یوز است. میتونیم میره پرنت کنیم به شکل منظم چارت ما ایجه قرار گرفت به شمول تیبلش، هر نفر با گرافش مین شد در ایجه کی بسار. یکی از موضوعات است که در بخش ریپورت هر مال چی ماشات باشن چی درجه های ریزلت کانکور باشه، مثلا ما میتونیم از اینجا بلندترین یا بعض اوقات شما دیده باشین در چینل های سپورت سکور که میگه به اساس گراف نشان میتن. متوجه هستین؟ اگر اون مسلسل نمبر رو بیاره تویش اصلا نمیفهمی، تو از گراف میتونی بفهمی بلندترین نمبر تاپ شده لاینش، پایینترین اصلا هیچ فکر تانال کس بیننده. این مثال برتون میگم چی زیاد علاقه مندی دارن؟ تاپ نمبر علاقه مندی، پس او تاپ از زود تو میتونی دریافت کنی توسط گراف.
اگر اون مسلسل باید بازوجه نمیتونیم با هنی کانفیوز میشیم مطابق اون امرای که درجه قرار داره و این معین نیست که متناسب با اساس معاشات اینمی گراف هم میتونیم در ریزالت های نتیجه های و هر چیز دیگه که باشه بلندترین پایینترین نمبر به میشکل بر ما مطرح میشه که تاپ نمبر کی هست پایین کی هست وسط کی هست ما فعلا بلدی فیش رفتیم اگر ما میره پس در اوجه میخواستم پیش از مفچارش کمش هم کنم یا تغییرات وارد کنم اولا وقت موف گفتیم ولیش این اوتومات خودش با هم نمید این بود یکی از موضوعات جدول هایی که ما اگر بخواییم که در خود جدول او واضح نشه توسط گراف موره شکل ترزیش ها واضح میسانیم و او جدول هایی که بسیار واسی میباشه باز او در خودش ترزیه میشه. این بود موضوعات درس امروز ما. ادامه زیره انشالله بعدا مورد مطالعه قرار میدیم و درس ما میشه به پایان میرسیم.